خب خدا رو شکر خیلی مخلصیم. ما اومدیم سر کار جدیدمون. اینجا قراره واسه کارفرمای محترم یه دیوار عایق حرارت تولید نصب کنیم. واسه دیوار حرارتیمون از پانل‌های اف‌آر استفاده میکنیم. بین دیوارمون میخوایم عایق پشم سنگ کنیم و از سازه های CW75 هم واسه سازه کشیمون استفاده میکنیم. این همونطور که میبینید سازه همون همه برند کی پلاسه CW75. دیگه همونطور هم که میدونید سازه CW570 یعنی CW مخصوص دیوارهای حرارتیه. پانل همون هم که پانل FR برند کی پلاس. خدا خاموش نمید تکون نخ. تکون بخور روشن شه. هیچ هی خاموش میشه روشن میشه. رفقا خیلی مخلصم. این فرقی که سازهای CW یعنی استابلر CW با رانرهای معمولی داره، اینجا این برق خاموش میشه. این لبش این رانرش این لبش بلندتره از رانرهای معمولی. خب خیلی مخلصیم رفقا. ما اینجا یه دونه دیوار داریم که در از اینجا شروع میشه. اینجا دیگه به قول معروف یه علم اینجوری باید کناف کنیم. نکته که خواستم بگم این استاتایی که ما میخوایم اینجا نصب کنیم که در میاد بهش نصب میشه باید دوب بشه. اینجوری که میبینید آقا استات دوب شده و اگرم به جهتش بیفته همونطور که میبینید یه دونه پیچ رو استات نخوره که بخوایم این دوتا استات رو هم بس کنیم. به جهتش وقتی بخوابه این دوتا قشنگ دوب میشه و هیچ مشکلی به وجود نمیاره. خیلی مخلص. رفقا رانر کف رو که میخواید بزنید هر ابعادی که دارید به در که میرسه یه 30-40 سانت 50 سانت بلندتر بگیرید. اینجا رو همونطور که تو استوری قبلی دید یه چاک این برگرده بیاد روی استات در. این یه تیکه کاملا استاندارد و محکم. حالا اینو میتونید 40 بگیرید 50 بگیرید دیگه هر چقدر خودت دیدی حداقلش 40 باشه. ارادتمند شما. خب رفقا اینجا الان این سازه رانر نلدرگاه من میخوام نصب کنم. ناخه این علامتی که باید به قول معروف از اینجا قیچی بشه. اینو هیچ وقت نباید بیام صاف ببرم. اینو میام اینجوری کج میبرم. اینجا نورش چشمی داره خاموش میبرم همینطور بایستا میبرم همینطور کج میبرم. تو باید دقت کنی به اون تهش به اون نقطه‌ای که میخوای برسه. برای چه کاری؟ برای اینکه این زمانی که این خم میشه نل درگاهی نصب میشه اینجا من یه فضای پیچ سازه داشته باشم. وگرنه اگر من صاف ببرم دیگه اینجا پیچ سازه نمیتونم بزنم. خیلی مخلصم. رفقا رانر کف رو که میخواید بزنید
هر ابعادی که دارید به در که میرسه یه 30-40 سانت 50 سانت بلندتر بگیرید. اینجا رو همونطور که تو استوری قبل دیدید یه چاک این برگرده بیاد روی استات در. این یه تیکه کاملا استاندارد و محکم. حالا اینو میتونید 40 بگیرید 50 بگیرید دیگه هر چقدر خودت دیگه حداقلش 40 باشه. ارادتمند شما. این برقم رفته دیگه با نور افکن گوشی و نور شارژر اینو چه میدونم خدا به خیر کنه تای کارو. بریم کارمون رو انجام بدیم. 200 بیکانش نمیدونم. برو بریم. خب این هم اتمام این کار. دیوار این برمون تمام شد به این صورت. یه پانل خورد. خب خدا رو شکر این کارمون هم به اتمام رسید. اینور یه دیوار به این شکل داشتیم که هر طرف 2 لایه پانل عایق پشم سنگ و این دیوار اینور اونم به این شکل هر طرف 2 لایه پانل با عایق پشم سنگ. این 2 تا دیوار تو 6 طبقه کپی میشه. عرضم خدمت شما از اینجا این نرده ها حذف میشه. از اینجا تا اون سنگ سیاهه یه دیوار تا زیر شمشیری کامل با همین متریال بسته میشه. اینجا یه دونه در ورودی میخوره که حالا بعدن حین انجام کار خدمتتون میذارم. ارادتمندم.